راوتر یا بدون اکسس پوینت کامپیوترها رو به شکل وایرلس با هم وصل کنیم، پوینت تو پوینت کنکشن و شکل باشن که استفاده کنیم. این مودی که به وجود میاد یا نتورک که ما شما فعال میکنیم اینو به نام چی یاد میکنه؟ ادهاک مود یاد میکنه. درست شد؟ پس ما شما چی میکنیم؟ ادهاک مود کار میکنیم. درست که ادهاک مود چطور فعال میشه؟ وقتی یک ادهاک مود نتورک شما فعال میکنید یا روی استفاده میکنید دیگه میاییم در start open sharing center. درست شد؟ در اینجا در بالا نوشته هستن که manage wireless network دیگه سلکت کنیم. دیگه تمام این نتورک هایی که قبلا ما ساختیم یا کمتر ما با وصل شده کلشان در این لیستشان هستن دیگه نمایشان مانده. درست شد؟ اما وقتی که شما بخواین که یک نتورک نو فعال کنی یا کریت کنی میتونی که رو فعال کنی و شما یه ریموف کنیم. خب یعنی وقت بटन اد سلکت میکنه باشن می create an ad hoc mode network. To create ad hoc mode network share file or internet connection میتونی که شیر کنی یا فایل را میتونی که دی شیر کنی استفاده کنی. بله ببینید اینجا دو کامپیوتر براتون نشان میده که به شکل وایرلس به یک دیگه وصل شده. یعنی خودشان شده چی هستن؟ یک ad hoc mode network هستن شما میتونید بازی استفاده کنید. خب اینا چی میکنید؟ next دیگه باش قسمی که شما نام و چیز تعیین میکنین و اکسس پوینت تعیین میکنید یا چیز دیگه برشون تعیین میکنید میتونید برای زیان چون وقتی شما بخواید که یک کامپیوتر با کامپیوتر به شکل وایرلس وصل کنید بعد یک نام وایرلس نتورک داشته باشه شما با نام وایرلس نتورک وصل میشین استفاده کنید. پس دیگه باش شما باش نوشته کنیم که نام از این هستن کاردان مارنینگ داش چرا اس. درست شد؟ نام شنه هستن و پایین سیکیوریتی شنه تعیین میکنم که کدام کی داشته باشه کیش تعیین میکنیم 1 2 3 4 5 6 7. درست شد؟ ای کی و ای هم نوی سیکیوریتی از این که وایفای پروتکتد اکسس هستن. درست شد؟ در وایفای پروتکتد اکسس ایده تعیین کردی تا 7 اینا چی میگه باشن؟ سیف نتورک نتورک باید سیف شد. next کی کم 7 8 9. درست شد؟ next اینا کلیرش setting up the Cardano morning network. ببینید نتورک سیف شد اما علامت هستن که ما شما از استفاده کنیم کار بگیریم. به نام کاردانو مارنینگ هستن کی داره به اینا سیف شد اینا لیره کلوز. پس هر کس میتونن که با این نتورک کامپیوتر خود وصل کنن و میتونن که دیتا سنتر سیف کنن. حالا که ما بیایم در خود وایرلس لیست به این هم ما یک نتورک میبینیم که نوشته هستن کاردانو مارنینگ ترمس voting for users. اینا اگر کدام یوزر دی واسه شما اینا اگر شما بخواید موبایل تان وصل کنید چون دی سی پی دیگه نیست که با موبایل تان آی پی بتر بعد آی پی به شکل استاتیک داده شما. ما ببینیم اول دیگه متوجه باشه در اسکرین متوجه باشه. ما بیایم دیگه نوشته کنیم که manage network برنامه چی بوده؟ وایرلس ببینیم که آی پی یکی چنده داده یک از آی پی ده اگر پلانکی دیگه آی پی 2 بگیره امکان داره که با واسه شده باشه که موبایل من این دیتکت میکنه نه چون شما لپتاپ نه دیگه گفتیم که لپتاپ بیاریم به نام کاردان مارنینگ کلیک ten چند بود پیش؟
آره. شما میبینی به این هم یک نتورک در موبایلتان داشته هست مارنینگ ببینید اینا در این ساحه که هر کامپیوتر چالان شد چون موبایل ما با شکل دی سی پی آی پی میگیره اینا یا دی سی پی نیستن که آی پی شکل اینا گفتم چی هست کارتام چون اسمارت اینا هر ساحه که وایرلس رو بند میگیره در ساحه باید نشان بده که کارتام مارنینگ یک نتورک یا پروتکشن نتورک هست که آی پی در آن خیلی به کانکت کنید و سلکت کنید و سولوشن رو تر بسید بهش که کامپیوتر مقابل که رو هستن اون امور افکت میکنه میاد پیش پاسورد قسمی که وقت اسپانت واسط میکنه دیگه هستن منتها ادیشن آی پی میتی و اون که ریتال سند رسید میکنه میتونه که تر سند رسید اینی رفت داره با این ایسی کارت کامپیوترتان وایرلس اونجا مود خوانده بودیدن وایرلس مود استانداردی خوانده بودن که بی و جی و ال بودن یعنی حالی این ظاهرش هم رفت داره به که لپتاپ تان میبینید که لپتاپ هایتان خود این ایسی کارت هم بعد از یک استاندارد باشه که این کارت کامپیوتر خود استاندارد است وایرلس شد از اون طریق میتونید تا هر فاصله که هزار استاندارد بود تا ما اندازه کار میکنه درست شد این رفت داره به اون این بود ساختن یا کرییت کردن یک هاک مود نتورک وقتی که شما خواسته باشین کامپیوتر رو ببینید چی واسه کنی هستن یک درس دیگه ای که شما خود گفته بودن که در چیز مانده بودن در راوتر مانده بودن سکیور کردنشان بودن فکر کنم اون را کار کنه خب باز هم پنجشنبه آینده ما راوتر رو میارم اساس پوینتر اینجا ما کار شروع میکنیم ما بخش که مشکل داشتیم باز ما خودتان رو پرکتیس کنیم در حقیقت اینمی آخرین درس ما شما وایرلس بودن که میخواندنی مانده بودنی که در راوتر